دستامو بگیر آقای دلم، دستامو بگیر آقای دلم. این بار اومدم با پای دلم، با تو خودمو پیدا میکنم، چشمامو برات دریا میکنم. خودمو نوکر در خونت شمردم، تموم خونوادمو به تو سپردم. آقا اگه یه وقتایی جوونی کردم، تو دستمو گرفتی من زمین نخوردم. زیر علمه من قرص دلم، اما شب و روز میپرس دلم کی میشه بازم پیش تو بیام، حتی یه نفس واسه یه سلام. همیشه توی سختی ها بودی کنارم، با حسرت زیارتت تنها نزارم. بیا و دستمو بگیر بریم زیارت، میدونی توی این فراق تموم کارم.